گاهی همه چیز از یه سکوت شروع میشه. هیچ کس حتی برای یه لحظه هم فکر نمی کرد چند روز بعد اسم همین خونه تبدیل بشه به یکی از معروفترین پرونده های حل نشده اروپا. اما چند روز که گذشت یه چیز عجیب تر شد. خاک کنار رفت، بعد چند تکه پارچه، بعد کیسه و بعد چیزی که هیچ پلیسی دوست نداره ببینه. گاهی ترسناکترین پرونده های جنایی با یه صدای بلند شروع نمیشن. نه صدای شلیک، نه فریاد، نه حتی یه تماس با پلیس. گاهی همه چیز از یه سکوت شروع میشه. اوایل آوریل سال 2011 محله آروم توی شهر نانت فرانسه. خیابونا مثل همیشه شلوغن. بچه‌ها دارن میرن مدرسه. مغازه‌ها بازن و زندگی کاملا عادی به نظر میرسه. در یکی از همین خیابونا یه خونه 2 طبقه قرار داشت. خونه‌ای که هیچ فرقی با خونه‌های اطرافش نداشت. یه خانواده 6 نفره اونجا زندگی میکردن. پدر، مادر و 4 فرزند. اگه اون روزا از همسایه‌ها درباره این خانواده سوال می‌کردی، احتمالاً فقط یه جمله می‌شنیدی. آدمای محترمی بودن. نه اهل دعوا بودن، نه سر و صدایی از خونشون میومد، نه رفتاری داشتن که کسی رو نگران کنه. همه چیز کاملاً معمولی بود. و دقیقاً همین موضوع این پرونده رو ترسناکتر می‌کنه. چون هیچ کس حتی برای یه لحظه هم فکر نمی کرد چند روز بعد اسم همین خونه تبدیل بشه به یکی از معروفترین پرونده های حل نشده اروپا. پدر خانواده زاویه دوپون دولیگونه مردی بود حدود 50 ساله. ظاهرش آروم بود، خوش برخورد بود و به گفته خیلی از اطرافیانش آدم مؤدبی به نظر می رسید. اما زندگی واقعی آدما همیشه اون چیزی نیست که از بیرون دیده میشه. زاویه سالها بود که دنبال راه انداختن کسب و کارهای مختلف بود. ایده کم نداشت ولی تقریباً هیچ کدوم به جایی نرسیده بودن. بدهی‌ها هر روز بیشتر میشدن. طلبکارها هم کم کم پیداشون میشد و فشار مالی آروم آروم داشت دور زندگیش دیوار میکشید. اما جالبه بدونی تقریباً هیچ کس از این وضعیت خبر نداشت. حتی بعضی از نزدیکترین دوستاش هم فکر نمی‌کردن اوضاعش خوبه. یه اتفاق کوچیک افتاد. یکی از بچه‌ها اون روز به مدرسه نرفت. مدرسه طبق روال با خانواده تماس گرفت. جوابی که شنیدن خیلی عجیب نبود. گفته شد بچه مریضه. پرونده همونجا بسته شد. اما فردای اون روز یه نفر دیگه از بچه‌ها هم غایب بود. بعد یکی دیگه. کم کم هیچ کدوم از بچه‌ها به مدرسه نرفتن. این بار خانواده توضیح متفاوتی داد. گفتن که قرار فرانسه رو ترک کنن. حتی بعداً نامه‌ای هم به مدرسه رسید که توش نوشته شده بود خانواده برای همیشه به استرالیا مهاجرت میکنه و بچه‌ها دیگه بر نمیگردن. برای مدیر مدرسه این توضیح منطقی بود. پرونده بسته شد. اما فقط مدرسه نبود. دوستان خانواده هم یکی یکی ایمیل هایی رو دریافت می‌کردن. توی اون ایمیل ها نوشته شده بود که خانواده تصمیم گرفته زندگی جدیدی رو خارج از فرانسه شروع کنه. بعضی ها تعجب کردن، بعضی ها براشون آرزوی موفقیت کردن و بعضی ها هم فقط یه جواب کوتاه دادن: موفق باشید. هیچ کس نمیدونست این پیاما بعدها قرار تبدیل بشن به یکی از مهمترین سرنخ‌های پرونده. همون روزا همسایه‌ها هم متوجه یه تغییر کوچیک شدن. کرکره‌های خونه پایین بود. ماشین خانواده کمتر دیده میشد و رفت آمدی که همیشه توی اون خونه جریان داشت یهویی قطع شده بود. البته اولش کسی اهمیت نداد. شاید داشتن اسباب کشی می‌کردن. شاید رفته بودن سفر. شاید واقعاً مهاجرت کرده بودن. اما چند روز که گذشت یه چیز عجیب تر شد. نامه ها داخل صندوق پستی جمع می شدن ولی هیچ کس اونها رو بر نمی داشت. یکی از همسایه ها بعدها گفت همین موضوع ذهنم رو درگیر کرد. اگه رفته بودن چرا نامه ها همونجا مونده بود؟ از اون روز به بعد نگرانی کم کم بین همسایه ها پخش شد. یکی می گفت چند روز هیچ چراغی داخل خونه روشن نشده.
یکی دیگه میگفت صدای سگ‌های خانواده هم دیگه شنیده نمیشه و یه سوال مدام بینشون تکرار میشد. نکنه یه اتفاقی افتاده باشه. بالاخره یکی از همسایه‌ها تصمیم گرفت با پلیس تماس بگیره. نه به خاطر صدای تیراندازی، نه به خاطر دعوا، فقط به خاطر اینکه این سکوت دیگه طبیعی نبود. چند ساعت بعد یه ماشین پلیس جلوی خونه توقف کرد. 2 مأمور از ماشین پیاده شدن. یکی زنگ در را فشار داد. چند ثانیه منتظر موند. هیچ کس جواب نداد. دوباره زنگ زد. باز هم هیچ چیز. مأمور دوم دور خونه قدم زد. از پشت پنجره ها سعی کرد داخل رو ببینه، اما کرکره ها پایین بودن. داخل خونه تاریک بود. همه چیز عجیب تر از چیزی بود که انتظار داشتن. اون لحظه هیچ کدوم از اون 2 مأمور نمیدونستن فقط چند دقیقه با کشفی فاصله دارن که قرار تمام فرانسه رو شوکه کنه. یکی از مأمورا دوباره زنگ در رو فشار داد. چند ثانیه هیچ جوابی نیومد. یه نگاه به هم انداختن. خونه انگار کاملا خالی بود. اما یه چیز با خونه‌ای که صاحبش مهاجرت کرده جور در نمی اومد. تمام کرکره ها پایین بودن. صندوق پستی پر شده بود و هیچ اثری از اسباب کشی دیده نمی شد. نه کامیونی، نه همسایه‌ای که چیزی دیده باشه. هیچی. پلیس تصمیم گرفت یه بررسی اولیه انجام بده. از اطراف خونه شروع کردن. در حیاط قفل بود. پنجره ها بسته بودن. همه چیز مرتب به نظر می رسید. اونقدر مرتب که انگار صاحب خونه فقط برای چند ساعت بیرون رفته. اما یه سوال مدام توی ذهن یکی از مأمورا تکرار می شد. اگه این خانواده واقعاً مهاجرت کرده، پس چرا هیچ ردی از رفتنشون نیست؟ تحقیقات همون روز ادامه پیدا کرد. پلیس با مدرسه بچه‌ها صحبت کرد. اونجا فهمیدن خانواده گفته برای همیشه فرانسه رو ترک میکنه. بعد با چند نفر از دوستان خانواده حرف زدن. همه تقریباً یه داستان مشابه تعریف میکردن. قرار بود برن استرالیا، کشوری که هزاران کیلومتر با فرانسه فاصله داره. اما یه چیز عجیب بود. هیچ کس دقیق نمیدونست این خانواده کی رفته. هیچ مراسم خداحافظی وجود نداشت. هیچ عکس فرودگاهی، هیچ تماس تصویری، هیچ نشونه‌ای. انگار فقط ناپدید شده بودن. پلیس از همسایه‌ها هم سوال کرد. یکی گفت چند روز قبل پدر خانواده رو دیده بودن. یکی دیگه گفت فکر کنم ماشینش هنوز همین دور و بر بود. اما هیچ کس نتونست بگه آخرین بار همه اعضای خانواده رو با هم چه زمانی دیده. همین اولین زنگ خطر واقعی بود. چند ساعت بعد با حکم قضایی پلیس وارد خونه شد. در باز شد. هوای داخل خونه سنگین بود. نه به خاطر بوی بد، بلکه به خاطر سکوت. یه سکوت عجیب که انگار خود خونه هم چیزی رو پنهان کرده بود. اولین چیزی که توجه مأمورها رو جلب کرد مرتب بودن خونه بود. ظرف‌ها سر جاشون بودن. لباس‌ها داخل کمد. تخت‌ها مرتب. هیچ اثری از درگیری دیده نمی‌شد. هیچ شیشه شکسته‌ای، هیچ وسیله‌ای که به هم ریخته باشه. اما کسی بدون اطلاع وارد اون خونه میشد. احتمالاً فکر میکرد صاحب خونه فقط برای چند روز سفر رفته. اما بعد یکی از مأمورها متوجه یه چیز غیر عادی شد. زیر ایوان پشتی خاک انگار تازه جابجا شده بود. خیلی کم، اونقدر کم که شاید هر آدم دیگه‌ای اصلاً متوجهش نمیشد. مأمور چند لحظه به زمین خیره شد. بعد همکارش رو صدا زد. هر دو خم شدن، نگاه کردن و تصمیم گرفتن همون نقطه رو بررسی کنن. دقایقی بعد اولین ضربه بیل به زمین خورد. هیچ کس هنوز نمیدونست قراره چی پیدا کنه. اما هر چی پایین تر میرفتن رنگ چهره مأمورها بیشتر عوض میشد. خاک کنار رفت. بعد چند تکه پارچه. بعد کیسه و بعد چیزی که هیچ پلیسی دوست نداره ببینه. یکی از مأمورها بیسیمش رو برداشت. فقط چند کلمه گفت. Ici, lieutenant Dubois. On a trouvé quelque chose. Demande renfort immédiat. Scène potentiellement critique. همه بیان اینجا. چند دقیقه بعد کل محل پر از ماشین‌های پلیس شده بود. کاراگاه‌ها رسیدن. تیم بررسی صحنه جرم رسید و کم کم واقعیتی آشکار شد که تمام فرضیه‌های چند ساعت قبل رو نابود کرد.
این خانواده به استرالیا نرفته بود. چند دقیقه بعد حیاط خونه تبدیل شده بود به صحنه یک تحقیق جنایی. نوار زرد پلیس دور تا دور خونه کشیده شده بود. همسایه ها از پشت پنجره نگاه می‌کردند. هیچ کس نمی‌دونست دقیقاً چه اتفاقی افتاده. اما همه فهمیده بودند که این دیگه یک ناپدید شدن ساده نیست. کاراگاه‌ها با احتیاط شروع به کنار زدن خاک کردند. هرچه پایین‌تر می‌رفتن، اوضاع عجیب‌تر می‌شد. بعد از چند دقیقه اولین جسد پیدا شد. سکوت عجیبی بین مأمورها حاکم شد. اما این پایان ماجرا نبود. چند متر اون طرفتر جسد دوم، بعد سوم و همینطور یکی پس از دیگری، تا اینکه مشخص شد تمام اعضای خانواده زیر همون حیاط دفن شدند. پدر، مادر و 4 فرزند. در کنار اونا 2 سگ خانواده هم دفن شده بودند. برای کارآگاه‌ها این صحنه فقط یک قتل نبود. همه چیز با دقت انجام شده بود. اجساد کنار هم قرار گرفته بودند. روی اونا آهک ریخته شده بود و بعد خاک با دقت روی همه چیز کشیده شده بود. انگار کسی وقت کافی داشته و نمیخواسته چیزی از خودش به جا بذاره. چند ساعت بعد پزشکی قانونی اولین گزارشش رو منتشر کرد. اعضای خانواده با شلیک گلوله کشته شده بودند. بیشتر تیرها به سر شلیک شده بود و طبق بررسی‌ها احتمالاً همه قربانی‌ها هنگام حمله در خواب بودند. یعنی تقریباً هیچ فرصتی برای دفاع نداشتند. همین گزارش جهت تحقیقات رو عوض کرد. این قتل از روی عصبانیت اتفاق نیفتاده بود. از قبل براش برنامه ریزی شده بود. حالا یه سوال جدید مطرح شد. اگه همه اعضای خانواده اینجا دفن شدن، پس چه کسی این کار رو انجام داده؟ کاراگاه‌ها دوباره خونه رو زیر و رو کردن، به دنبال هر سر نخی که بتونه اونا رو به قاتل برسونه. نامه‌ها، ایمیل‌ها، اسناد، رسیدها، همه چیز جمع‌آوری شد و کم کم یک اسم بیشتر از بقیه توجه اونا رو جلب کرد. پدر خانواده، آخرین کسی که افراد مختلف اونا زنده دیده بودن. اما هنوز هیچ مدرکی وجود نداشت تا ثابت کنه اون قاتله. حتی یک احتمال دیگه هم مطرح بود. شاید اونم قربانی شده باشه و جسدش جای دیگه باشه. برای همین جستجو ادامه پیدا کرد. اما هرچی بیشتر میگشتن فقط یک حقیقت روشن‌تر میشد. از پدر خانواده هیچ اثری نبود. نه در خونه، نه در حیاط، نه در اطراف محل. انگار در همون روزهایی که بقیه اعضای خانواده ناپدید شده بودن، اون هم ناپدید شده بود. اما تفاوت اینجا بود. این بار کسی نمیدونست اون یک قربانیه یا تنها کسی که هنوز زنده مونده. همون شب کاراگاه‌ها تصمیم گرفتن تمام مسیرهای احتمالی رو بررسی کنند. حساب‌های بانکی، تلفن همراه، دوربین‌های مداربسته، رسیدهای خرید و دقیقاً همینجا بود که پرونده وارد مرحله‌ای شد که هیچ کس انتظارش رو نداشت، چون یکی از دوربینا تصویری رو ثبت کرده بود که تمام فرضیه‌های قبلی رو زیر سوال می‌برد. کاراگاه‌ها حالا تقریباً مطمئن شده بودند پدر خانواده آخرین نفریه که زنده از اون خونه خارج شده. اما هنوز یه سوال بزرگ باقی مونده بود. اون کجاست؟ تحقیقات وارد مرحله تازه‌ای شد. پلیس شروع کرد به بررسی تراکنش‌های بانکی، رسیدهای خرید، دوربین‌های مداربسته و هر سر نخی که شاید مسیر فرارش رو نشون بده. کم کم تکه‌های پازل کنار هم قرار گرفتن. مشخص شد بعد از آخرین روزی که خانواده زنده دیده شده بودن، زاویه دوپان دولیگونه چند شهر مختلف رو پشت سر گذاشته. از هتل به هتل رفته، از رستوران خرید کرده، از دستگاه‌های خودپرداز پول برداشت کرده و جالبتر از همه، تقریباً همه جا تنها بوده. انگار از همون اول میدونسته نباید هیچ کس همراهش باشه. هر دوربین مداربسته آخرین تصویرش رو به پلیس میداد. اول نانت، بعد چند شهر دیگه، تا اینکه رسید به جنوب فرانسه. منطقه کوهستانی نزدیک شهر روکبقون سور آرژانس. آخرین تصویر تایید شده 15 آوریل 2011 ثبت شد. توی تصویر یک کوله پشتی روی دوشش بود. آروم قدم میزد بدون اینکه عجله‌ای داشته باشه. چند دقیقه بعد وارد یه مسیر جنگلی شد.
و از اون لحظه به بعد دیگه هیچ کس هرگز اونو ندید. پلیس همون منطقه رو بارها جستجو کرد. هلیکوپترها به پرواز در اومدن. سگ‌های زنده‌یاب منطقه رو گشتن. غارنوردها وارد غارهای اطراف شدن. حتی فرضیه خودکشی هم بررسی شد، اما هیچ جسدی پیدا نشد. هیچ لباس، هیچ وسیله شخصی، هیچ ردی. انگار مردی که تا چند دقیقه قبل جلوی دوربین‌ها راه می‌رفت، یک باره از روی زمین محو شده باشه. سالها گذشت، اما پرونده بسته نشد. هر از گاهی کسی ادعا می‌کرد اون رو دیده. از تایلند تا آمریکا و حتی کشورهای مختلف اروپا. پلیس همه سرنخ‌ها رو بررسی کرد، اما هیچ کدوم به نتیجه نرسید. سال 2019 خبری منتشر شد که تقریباً تمام رسانه‌های دنیا رو شوکه کرد. گفته شد بالاخره زاویه دوپون دولیگونه دستگیر شده. خبرگزاری‌ها خبر فوری کار کردن. شبکه‌های تلویزیونی برنامه‌هاشون رو قطع کردن. همه فکر می‌کردن بعد از 8 سال پرونده بالاخره تموم شده. اما فقط چند ساعت بعد نتیجه آزمایش DNA منتشر شد. مرد بازداشت شده اصلاً زاویه دوپون دولیگونه نبود. یک اشتباه بزرگ. و پرونده دوباره از اول. تا امروز هیچ کس نمیدونه واقعاً چه اتفاقی برای اون افتاده. آیا بعد از خروج از جنگل با هویتی جدید زندگی رو شروع کرد؟ آیا قبل از رسیدن پلیس به زندگی خودش پایان داد؟ یا اصلاً کسی به فرارش کمک کرده بود؟ هیچ جواب قطعی وجود نداره. اما شاید عجیبترین بخش این پرونده نه قتل‌ها باشه نه فرار، بلکه این باشه که یک نفر در قرن 21 با وجود دوربین‌های مداربسته، کارت‌های بانکی و پیشرفته‌ترین سیستم‌های پلیسی تونست ناپدید بشه. اونقدر کامل که بعد از این همه سال هنوز هیچ کس ندونه زنده است یا مرده. و حالا نوبت شماست. اگر شما جای کارآگاه‌های این پرونده بودید، کدوم نظریه رو باور می‌کردید؟ فرار، خودکشی یا اینکه هنوز جایی از این دنیا با یه هویت جدید زندگی میکنه؟ نظرتون رو توی کامنت ها برامون بنویسید و اگه از پرونده های واقعی و مرموز خوشتون میاد، کانال رد رو دنبال کنید، چون هنوز پرونده های زیادی هستن که حقیقتشون از هر فیلمی ترسناکتره.